این ویدیو برای اوناییه که عکاسی با RGB رو دوست دارن و تعداد زیادی RGB دارن و یا میخوان تعداد زیادی RGB بگیرن ولی نمیدونن که چه رنگایی استفاده کنن، چه خروجیایی بگیرن که خیلی خفن بشه. سلام بچه‌ها، امیدوارم حال همگیتون خوب باشه. خوش اومدین به کانال من. قبل از اینکه شروع کنیم یادتونه کانال رو سابسکرایب کنین. اگر هم سوال داشتین حتما توی کامنت ازم بپرسین. من رسولم، هولوش 8 9 سال توی حوزه عکاسی فعالم و جدا از اینکه عکاس باشم عاشق تکنولوژی عکاسی و آموزش رایگان برای شما. قسمت 15 آموزش رایگان عکاسی هستیم و قراره بهتون یاد بدم که چجوری میتونین همچین سبک عکسایی بگیرین. یه توضیح راجع به این پلیلیست بدم برای اونایی که جدید اومدن. تو این پلیلیست من بهتون یاد میدم که چجوری میتونین یه سری عکاسی داشته باشین و یه سری نکات ریز برای هر عکاسی داره. میدونم عکاسی بلدین، میدونم مثلث نورده‌ای رو بلدین، اگرم بلد نیستین حتما توی چنلم چک کنین، ویدیوی آموزشی رو میبینین. ولی داستان این پلیلیست به این شکله که شما میایین یک سری نکته برمی‌دارین و توی عکاسیاتون استفاده میکنین. اگرم حالا توی این سبک عکس‌ها گرفتین حتما من توی اینستاگرام تگ کنین، منم حتما استوریتون میکنم. خب برای همچین عکسایی ما نیاز داشتیم که نورهای RGB داشته باشیم. ما زمانی که داشتیم عکاسی میکردیم من کانسپت نداشتم و رفتم توی پینترست، همونجوری که تو ویدیو قبلی گفتم، رفتم توی پینترست و یه سری نمونه عکسای رنگی رو دیدم. عکسای رنگی خب خیلی نسبتا نورپردازی سخت‌تری دارن، چون باید دقت کنین که نور از کجا خورده، از کجا تابیده شده، کجا نور داره، کجا سایه داره و هر کدوم از این رنگ‌ها کجا به کار میان. و حالا جدا از اون بعد استایل مدل، استایل لباسش، میکاپش و همه اینا رعایت کنین تا بتونین به یه خروجی خوب برسین. برای همچین کانسپتی من رفتم توی پینترست و یه سری نمونه عکس‌های رنگی RGB دیدم و تنها چیزی که خیلی جذاب بود برام این عکس بود و نسبت به سوژه‌ای که داشتم به نظرم منطقی ترین کار بود که بخوایم همچین نورپردازی رو در بیاریم. اول اومدم این عکس رو یه مقداری جوریدم و مهندسی معکوسش کردم ببینم که چه جوری میتونم مثلا همچین عکسی بگیرم. اگر دقت کنی توی همچین عکسی ما برای بک‌گراند یک رنگ نارنجی داریم که بک‌گراندمون رو رنگ نارنجی بخشیده و روشن‌تر از جاهای دیگه تصویره. و اومدم گفتم که خب اگر ما بخوایم این کار رو انجام بدیم نیاز داریم که روی یه بک‌گراند سفید یه دونه RGB نارنجی بندازیم. پس تا اینجا میدونیم که ما باید چجوری اون بک‌گراند رو حالا به هر رنگ دلمون میخواد در بیاریم. توی وهله دوم دقت کردم دیدم رو صورت مدل یک نور آبیه که تا ترقوهش اومده و حدوداً یک منبع نور نسبتاً بزرگی داره و به بک‌گراند نور نخورده، چون اگر به بک‌گراند بخوره یا حالا گرادینت میده و یا حالا همون نور بک‌گراند رو میگیره. برای همین چیکار کردم؟ یه دونه از باتومیا رو به عنوان نور آبی استفاده کردم که دقیقاً سمت چپ مدل از ساید خودمون یا سمت راست مدل قرار میگیره. اگر هم دقت کنیم می‌بینید که زیر چونش هم یه دونه نور قرمز نارنجی طور خورده که این نور جدا کرده زاویه فک و نسبت به حالا خود عکس و ما پس میدونیم که باید یه دونه نور از پایین به زیر سوژه بتابونیم و این خودش یه نکته‌ایه که باید بدونیم که اون نوری که می‌خوایم بتابونیم چه قدرتی داشته باشه، چه سایزی داشته باشه و چه فاصله‌ای داشته باشه که هر کدوم از اینا تاثیر مستقیمی روی حالا صاف‌تر شدن یا هارش‌تر شدن نورمون داره. و اگر دقت کنید نورش نسبتاً هارشه، یعنی اونقدر صاف نیست، اونقدر هارش نیست، ولی نسبتاً رو به هارشی میره و یک مقداری سایه‌های تیز ایجاد کرده. و بعد از اون اگر دقت کنیم میبینیم که ساید پشتی یا پشت موهای این کانسپت ما یک نور قرمزی داریم و باید اضافهش کنیم. اگر اضافهش نکنیم باعث میشه که ما نتونیم اصلا همچی خروجی رو بگیریم. برای همین من اومدم از یه باتومی دیگه هم استفاده کردم که بخوام اون نور رو پر کنم و اگر یک مقداری ریزتر بشیم متوجه میشیم که روی خود صورت مدل یک نور قرمز نارنجی هم وجود داره که اومده صورت مدل رو یک مقداری روشن‌تر کرده. شاید اگر به صورت کلی نگاه کنیم فکر کنید از نور بک‌گراند یا حالا از یه نور دیگه است، ولی اون نور دقیقاً از ساید نسبتاً بالا خورده به صورت سوژه که باعث شده همچین تصویری رو بسازه. پس ما قبل از اینکه عکاسی کنیم باید اول مهندسی معکوس انجام بدیم، ببینیم که از چه نورایی استفاده کرده و حالا نسبت به سلیقه خودمون بیایم مثلا این نورا رو تغییر بدیم، رنگاشو عوض کنیم و مثلا اون خروجی که دلمون میخواد رو بگیریم. برای همین ما الان تعداد نورایی که داریم یه دونه برای بک‌گرانده، یه دونه برای زیر چونشه، یه دونه برای روی صورتش که همون آبی رنگه است،
یه دونه برای کلیت صورتی که قرمز رنگه، یه دونه هم برای بکشه. پس ما 5 تا RGB نیاز داشتیم. زمانی که من خواستم عکاسی کنم از یه سبک RGB استفاده نکردم، مثلا همشو باتومی بگیرم یا همشو پلیتی بگیرم. اومدم نسبت به چیزایی که داشتم بهترین خروجی رو خواستم بگیرم و نسبت به همین عکسی که دیدم دقت کردم ببینم کدومش هارشه کدومش سافت. برای همین من اومدم برای نور بک‌گراندم از یه نور پرقدرت استفاده کردم، یه نور RGB که با برق کار کنه و خروجی خیلی خوبی بده و همون لیتوفوتوییه که من توی عکاسی قبلی هم باهاش استفاده کردم و عکاسی کردم. برای بک‌گراند استفاده کردم و حد فاصله سوژه تا بک‌گراند یا همون فون سفیدمو نسبتاً زیاد کردم که بتونم یک عمق میدانی داشته باشم و این عمق میدان باعث بشه که اون بک‌گراند کاملا تار بشه. و از یه سایت دادم، شما میتونید حالا از سایت چپ یا از سایت راست بدین یا اصلا از پایین بدین، ولی مهم اینه که بک‌گراندتون رو به اون رنگ که دلتون میخواد در بیارین. وقتی که بک‌گراندتون روشن میشه دیگه شما یه عکس کاملا سیلوئت دارین، چون دیگه نوری وجود نداره و این فقدان نور باعث میشه که شما سوژه‌تون سیاه بشه و بک‌گراندتون روشن بشه. برای همین اومدم از یه دونه باتومی T8 7X استفاده کردم برای اینکه بخوام اون نور آبی رو به صورت سوژه‌ام بتابونم که اون صورت سوژه در واقع از بالای سر تا ترقوه ها میشه و بهترین حالتی که من میتونستم استفاده کنم از باتومی بود، چون طول زیادی داره و میتونه فضای نسبتا خوبی رو روشن کنه، ولی قدرتش خیلی نیاز نیستش که زیاد باشه، چون اگر زیادم بشه امکان داره که تاثیر بذاره روی نورای پشت. این نکته رو بهتون بگم، معمولا توی عکاسیایی که با نور ثابت انجام میشه این نورها رو هم دیگه تاثیر میذارن و این تاثیر گذاشتن باعث میشه که شما یک مقداری توی کنترل کارتون سخت‌تر بشه. پس پیشنهادم اینه که حتما حد فاصله خودتون، حد فاصله نورا نسبت به سوژه و نسبت به بک‌گراند و کلا نسبت به نورهای دیگه‌ای که داخل اون محیط وجود داره کاملا رعایت بشه. اینم بهتون بگم که تمامی نورهای فضا رو بگیریم. برای اینکه همچین عکسای دارکی نسبتا بگیرید تو نورپردازی، تمامی نورها رو بگیرین، یعنی پنجره اگر دارین ببندینش، کورش کنین، نورهای لامپاتون رو خاموش کنین و کلا تاثیر نگیرن این نورا و تمامی تمرکز روی نورهایی باشه که شما میخواین برای عکس استفاده کنید. بعد از اون از ساید بالا اومدم یه دونه نور قرمز با قدرت کم دادم برای اینکه بخوام صورت سوژه‌مو فقط یک حالت فید بدم و با یه دونه T8 7X این کارو انجام دادم که بخواد یه نور پرکننده وجود داشته باشه و این رو روشن کنه و حد فاصله بین آبی و قرمز رو اومدم با تغییر دادن فاصله نور نسبت به سوژه اوکی کردم. یعنی قدرتاشون شاید یکسان بود ولی یک مقداری نزدیکترش میکردم که تاثیر بیشتری روی سوژه‌ام بذاره. برای زیر چونش هم من اومدم با استفاده از یه دونه باتومی بزرگ یا همین T8 7X ها یه نور از زیر دادم برای اینکه اون خط رو پر کنه و دوست داشتم سافت باشه. توی این عکس نسبتا نور هارش‌تره و یا سخت‌تره، ولی من خودم خواستم یک مقداری نرم‌تر باشه و تصویرم رو نرم‌تر خروجی بگیرم. شما میتونید با استفاده از RGB های پنلی یا اصلا RGB هایی که نور تیزتری دارن هم این کارو بکنید، ولی چون نسبتا حجم قدرتشون زیاد میشه ممکنه تاثیر بذاره روی نورهای دیگه‌تون. شما میتونید با استفاده از یه دونه RGB کوچیک یا اصلا RGB های باتومی هم این رنگ رو روی حالا سایت هایی که بخواید سایه رو پر کنید و تیزتر نشون بدین در بیارید. برای نور بک‌گراندم از یه دونه آماران استفاده کردم. داشتم حالا ادیت می‌کردم و اینجا رو اشتباه میگم، برای نور بک‌گراند نه، برای نوری که به پشت سر سوژه خورده از یه دونه آماران PT4C استفاده کردم که بتونم اون نور قرمز رو به صورت هاله‌ای به پشت، حالا به مو و گردن و این بخش شونه و اینا بتابونم تا بتونیم همچین عکسی بگیریم. و دقیقاً همون چیزی که دیدم و حالا نسبت به سلیقه خودم با تغییر ریز این نورها و رنگها اون چیزی که دلم می‌خواست رو در بیارم. و جدا از اون حس مدل خیلی مهمه بچه‌ها. زمانی که شما بتونید حس مدل رو به اون چیزی که دلتون میخواد برسونین و نزدیک کنین، عکستون هم خیلی خفن‌تر میشه. من پیشنهادم اینه که با مدل صحبت کنین، نمونه عکس رو بهش نشون بدین و ازش اون حس رو بخواین. باهاش صحبت کنین باعث میشه که فکرها نزدیک بشه و این نزدیک شدن فکرها باعث میشه که اون عکسی که دلتون میخواد رو در بیارین. حالا شما میتونید از این رنگ ها به شکل‌های دیگه هم استفاده کنید، یعنی میتونید حتی یک رنگ دیگه هم پر کنید، مثلا یه نور بذارین برای بالای سرش و موهاشو یک رنگ دیگه ای بدید. الان مثلا توی این ترکیب رنگ عکس اگر دقت کرده باشین میبینین که ما بک‌گراند نارنجی داریم، روی صورتش قرمز نارنجی داریم، روی بک‌گراند و یا روی ترقواش
قرمز نارنجی داریم و یه دونه رنگ آبی اضافه شده که اومده این کنتراست رنگی رو برای ما ایجاد کرده. من پیشنهادم اینه که اگر میخواین این کارو بکنین سعی کنین از 1 2 نهایتا 3 تا رنگ استفاده کنین. زیاد شدن رنگا تو فاز رنگین کمون میشه و به نظر من خیلی جذاب نیست، مگر اینکه دقیقاً بدونین دارین چیکار میکنین. برای این سبک عکس‌ها بهتره 2 3 تا رنگ بیشتر استفاده نشه، ولی به سلیقه خودتون مثلا میتونید از رنگ‌های دیگه استفاده کنید، قرمز، سبز و یا مثلا نارنجی. این سه تا رو مثلا میتونید داشته باشین، یا حالا این ترکیب رنگ‌ها و اگر هارمونی رنگ‌ها رو بهتر بتونین بشناسین باعث میشه که بتونین توی عکساتون ترکیب رنگ‌های بهتری رو ایجاد کنین. و جدا از اون حواستون به رنگ پوست مدلتون باشه. اگر حالا میبینی رنگ پوست مدلتون تیره است، سعی کنید از رنگ‌های روشن‌تر استفاده کنید که یک پله نور صورتش رو بیارین بالاتر. و یا اگر میبینید خیلی مثلا پوستش سفیده، سعی کنید این نورا رو حالا یا قدرتش رو کمتر کنید یا حد فاصلش رو بیشتر کنید که باعث بشه بتونین خروجی های بهتری بگیرید. دمتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگر از این سبک عکاسی ها خوشتون میاد حتما توی کامنت ها برام بنویسین که ویدیوی بعدیش هم براتون بگیرم و از این عکاسیات داشته باشم. و اگر خودتون هم اینجوری عکاسی کردین حتما منو توی اینستاگرام تگ کنید که منم استوریتون کنم. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. خداحافظ.